سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد غذاهایی که قاتل خاموش برای سلامتی چشم محسوب میشن ویدیویی رو براتون تهیه کرده ایم. رژیم غذایی و بینایی ارتباط نزدیکی با هم دارن، به خصوص وقتی اشخاص پا به سن میذارن. درست مانند غذاهای مضر که میتونن مشکلات سلامتی مانند بیماری‌های قلبی یا دیابت رو ایجاد کنند. به همین نحو غذاهای خاصی نیز میتونن آسیب‌هایی رو به چشم وارد کنند که به عنوان قاتل پنهان و خطرناک محسوب میشن. عموماً تمامی نوشیدنی‌ها دارای محتوای قند بالایی هستند که میتونن به ویژه برای سلامت چشم‌ها مضر باشن. مصرف زیاد قند میتونه منجر به دیابت بشه، بیماری که بر اساس اعلام فدراسیون دیابت 463 میلیون نفر رو در سراسر جهان تحت تاثیر قرار داده. اما چگونه مصرف شکر به مشکل در چشم منجر میشه؟ دیابت میتونه باعث ایجاد وضعیتی به نام ریتینوپاتی دیابتی بشه که بالای قند خون به عروق خونی شبکه چشم آسیب میرسونه. در واقع این آسیب مربوط به بافت حساس به نور در پشت چشم می باشه. این وضعیت در موارد شدید میتونه باعث اختلال بینایی و حتی نابینایی بشه. علاوه بر ریتینوپاتی دیابتی، مصرف زیاد قند نیز میتونه منجر به دژنراسیون ماکولا بشه. یک مطالعه در سال 2018 منتشر شده در مجله چشم پزشکی بالینی و تجربی نشان داد که افرادی که سطوح بالایی از قندهای افزودنی شده و تصفیه شده رو به ویژه از نوشیدنی‌های شیرین مصرف می‌کنند، احتمالاً روزکولای ضعیفی هستند. دژنراسیون ماکولا علت اصلی از دست دادن بینایی است که بیش از 10 میلیون آمریکایی رو که بیشتر مبتلا به آب مروارید و گلوکوم هستند رو تحت تاثیر قرار داده. نوشیدنی‌های شیرین همچنین به دلیل محتوای کالری بالا و کمبود ارزش غذایی با چاقی مرتبطند و با پوسیدگی دندان در ارتباطند، چون شکر غذای باکتری‌های مضر در دهان رو تولید می‌کنه و میتونه باعث کاهش استحکام استخوان‌ها و ویتامین‌ها و مواد معدنی در بدن بشه. با در نظر گرفتن همه این موارد ممکنه دفعه بعد وقتی که تصمیم به نوشیدنی‌های شیرین کردید کمی مکث کرده و به عوارض آن دوباره فکر کنید. مواد بعدی نمک هستش. نمک یک ماده تقویت کننده طعم اصلی در آشپزی، اما زمانی که بیش از حد مصرف میشه میتونه برای سلامتی ما و به ویژه چشمانمون مشکل ساز باشه. مصرف زیاد سدیم میتونه منجر به فشار خون بالا بشه. وضعیتی است که بر اساس گزارش سازمان بهداشت جهانی حدود 1 میلیارد نفر رو در سراسر جهان تحت تاثیر قرار داده. اما چگونه فشار خون بالا بر چشمان ما تاثیر میذاره؟ فشار ناشی از فشار خون بالا میتونه به رگ‌های خونی ظریفی که در شبکیه چشم قرار دارند آسیب برسونند. این ریتینوپاتی فشار خون بالا نامیده میشه و میتونه منجر به تاری دید یا حتی از دست دادن کامل بینایی بشه. مصرف زیاد سدیم همچنین میتونه شرایطی مانند گلوکوم رو تشدید بکنه. بر اساس مطالعه‌ای که در سال 2020 منتشر شد، مصرف زیاد نمک میتونه فشار بین چشمی رو افزایش بده که یک عامل خطر اصلی برای گلوکومه. در واقع گلوکوم وضعیتی است که در اون عصب بینایی مسئول ارسال سیگنال‌ها از سمت راست مغز که اغلب به دلیل فشار زیاد در چشم آسیب می‌بینه. اما منشأ سدیم و نمک در بدن از کجا سررشته گرفته؟ غذاهای معمولی با سدیم بالا عبارتند از غذاهای فرآورده شده مانند سوپ‌های کنسرو شده، پیتزا و میان وعده‌های فرآورده شده، گزینه‌های خوراکی به ظاهر سالم مانند پنیر و برندهای خاصی از نان گندم کامل هم میتونن مقدار زیادی سدیم داشته باشند. مصرف بیش از حد سدیم به سخت شدن شریان‌ها یا تصلب شرايين که منجر به بیماری قلبی میشه ختم می‌گردد. همچنین میتونه با وارد کردن فشار اضافی به کلیه‌ها باعث بیماری کلیوی بشه و توانایی اونها رو در فیلتر کردن نمک غیر ضروری مختل کنه. با توجه به این خطرات بالقوه ممکنه ارزش داشته باشه که نسخه‌های کم سدیم و نمک غذاهای مورد علاقه خود رو انتخاب کنید، یا بهتر از این که وعده‌های غذایی خود رو در خانه تهیه کنید تا کنترل بیشتری بر میزان نمک داشته باشید. باید داشته باشید سلامت چشمان شما در بدن شماست و به غذاهایی که میخورید بستگی زیادی داره. مورد بعدی فست‌فودهای چرب هستند مانند همبرگر، مرغ سوخاری و سیب زمینی سرخ شده.
اینها به دلیل طعم وسوسه انگیز و ارزانی خودشون محبوبیت زیادی در بین همگان دارن. این غذاهای سرخ شده معمولاً حاوی سطح بالایی از چربی‌های ترانس و چربی‌های اشباع هستند که میتونن برای سلامتی ما از جمله چشم‌ها مضر باشن. چربی‌ها به ویژه چربی‌های ترانس میتونن سطح لیکوپروتئین با چگالی کم یا کلسترول بد رو در خون افزایش بدن. مصرف مداوم و عادت کردن به این فست‌فودها میتونه منجر به تشکیل رسوب چربی در رگ‌های خونی از جمله رگ‌های خونی در چشم‌ها بشه که باعث میشه عملکرد اونها رو مختل بکنه و به طور بالقوه به شبکه چشم آسیب برسونه. این وضعیت به عنوان انسداد عروق شبکیه چشم شناخته میشه. علاوه بر این، یک مطالعه در سال 2019 که در مجله British Journal of Ophthalmology منتشر شد گزارش داد که رژیم غذایی سرشار از چربی به ویژه از غذاهای فست فود میتونه خطر ابتلا دژنراسیون ماکولا مرتبط با سن رو افزایش بده و بر بخشی از چشم که مسئول دید مرکزی واضح هستند تأثیر بذاره. همینطور نباید دسرهای مملو از شکر رو هم فراموش کرد که اغلب همراه غذاهای اصلی مثل فست فود مصرف میشه. اما خطر استفاده از فست فودهای چرب برای چشم‌ها ختم نمیشه. این غذاها اغلب از نظر کالری متراکم هستند و وزن و چاقی رو در فرد ایجاد کنند. همچنین میتونن خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی، سکته مغزی و دیابت نوع 2 رو با توجه به محتوای چربی ترانس و چربی اشباع بالا افزایش بدن. بنابراین دفعه بعد وقتی از کنار فست فود گذر کردید به یاد داشته باشید که اگرچه این غذاها ممکنه سریع، راحت و ارزان باشه، اما اثرات مضر اونها بر سلامتی شما بسیاره و برای سالیان سال در بدن ادامه خواهد داشت. اما انتخاب غذاهای سالم میتونه از بینایی و سلامت کلی شما در دراز مدت محافظت کنه. پس دوری از غلات تصفیه شده مثل نان سفید، برنج سفید و ماکارونی بسیار تصمیم عاقلانه‌ای میباشد. همینطور غذاهای تصفیه شده مانند نان سفید، برنج سفید و شیرینی ها همگی در مقیاس شاخص گلیسیمی بالا قرار دارند و این میتونه منجر به افزایش سطح قند خون و انسولین بشه. همینطور به دنبال اون التهاب رو در بدن افزایش داده و خطر ابتلا به ریتینوپاتی دیابتی رو در افراد مبتلا به دیابت افزایش بده. غذاهای تصفیه شده فقط روی چشم‌ها تأثیر نمی‌گذارند. این غذاها میتونن منجر به افزایش وزن بشن زیرا فاقد فیبر هستند و همین امر باعث چاقی میشه. در واقع غلات کامل بخش سالمی از هر رژیم غذایی. غذاهای مانند نان سبوسدار، برنج قهوه‌ای و جو دوسر همگی جایگزین‌های عالی برای همتایان تصفیه شده خود هستند. این مواد غذایی دارای مشخصات تغذیه‌ای مفیدی میباشند. علاوه بر این، یک مطالعه منتشر شده در مجله امریکایی تغذیه بالینی در سال 2013 نشان داد که رژیم غذایی سرشار از کربوهیدرات‌های تصفیه شده از جمله کربوهیدرات‌های موجود در آب نبات، شیرینی، کلوچه می‌توانند خطر ابتلا به آب مروارید رو افزایش بدند. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتر این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید. محتوای قند بالا باعث ایجاد حفره و بیماری لثه میشه. این خوراکی ها همچنین میتونن باعث افزایش قند خون و افت قند خون بشن که منجر به نوسانات خلقی و کاهش انرژی در بدن میشن. بنابراین قبل از رفتن به قنادی به پیامدهای بلند مدتی که ممکنه برای سلامتی چشم و تندرستی بدن بگیرید. وقتی مصرف شیرینیجات رو محدود میکنید و جایگزین‌های سالمتری رو انتخاب میکنید، در واقع گامی در جهت محافظت از بینایی و سلامتی خود برداشته اید. باید داشته باشید انتخاب جایگزین‌هایی مثل کلوچه‌های خانگی با استفاده از مواد سالمتر میتونه انتخاب بسیار مفیدی برای بدن و بینایی باشه. همچنین استفاده از روغن پالم یا سایر چربی‌های ناسالم برای سرخ کردن رشته فرنگی باعث افزایش سطح کلسترول شده و باعث انسداد عروق خونی شبکیه چشم میشه. علاوه بر این، برخی از انواع نودول‌ها یا رشته‌های سوپ فوری حاوی مواد افزودنی است که از نگهدارنده‌های مشتق شدن که منشأ اونها از مواد شیمیایی میباشد.
همینطور روغن مارگارین که اغلب به عنوان جایگزین سالمتری برای کره به بازار عرضه میشه، در واقع میتونه خطرات بالقوه‌ای برای سلامتی و بهزیستی کلی ایجاد بکنه. مارگارین هنگام تولید حرارت بالایی میبینه و همین حرارت باعث از بین رفتن ویتامین ای و سایر ریزمغذی‌های موجود در روغن بشه. از طرف دیگر مارگارین حاوی چربی ترانسه که اکثر متخصصان تغذیه گنجاندن این نوع چربی ها رو به هیچ عنوان در رژیم غذایی توصیه نمی کنند. بعد نیست بدانید که مصرف مدام چربی های ترانس میتونه باعث ایجاد التهاب، آلرژی، تنگی نفس و حتی پایین آمدن قدرت سیستم ایمنی بدن بشه. اثرات مضر مارگارین بر سلامتی چشم ختم نمیشه. چربی‌های ترانس میتونن باعث افزایش سطح کلسترول بد و کاهش سطح کلسترول خوب در بدن بشه که خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو بیشتر میکنه. انتخاب اسپری با حداقل چربی ترانس و انتخاب چربی‌های سالم برای قلب مانند استفاده از روغن زیتون میتونه انتخاب سالم کننده‌های مصنوعی که اغلب در غذاها و نوشیدنی‌های بدون قند یا رژیمی یافت میشن میتونه صدماتی به شبکه چشم برسونن. مطالعه ارتباط بالقوه‌ای بین شیرین کننده‌های مصنوعی و سلامت چشم انجام شده. به عنوان مثال یک مطالعه در سال 2014 که در کلینیکال اپتومولوژی منتشر شد، ارتباط بالقوه بین آسپارتام، یک شیرین کننده مصنوعی رایج، و افزایش خطر ابتلا به بیماری‌های چشمی رو برجسته کرد. شیرین کننده‌های مصنوعی باعث عدم تعادل در باکتری‌های روده میشن که با طیف گسترده‌ای از شرایط سلامتی از جمله دژنراسیون ماکولا مرتبط با سن مرتبطه. علاوه بر این برخی از افراد با مصرف شیرین کننده‌های مصنوعی مشکلات گوارشی مانند نفت و اسهال رو تجربه کردند. همچنین تحقیقات مداومی در مورد ارتباط بالقوه بین شیرین کننده‌های مصنوعی وجود داره. انتخاب غذاهای شیرین طبیعی یا استفاده از مقادیر کم شیرین کننده‌های طبیعی میتونه انتخاب سالمتری برای چشم و بدن باشه. آنچه امروز در بشقاب شماست میتونه سلامت فردای شما رو تحت تاثیر قرار بده. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.